تصور کنید وارد جنگلی ناشناخته میشید، هزاران کیلومتر دور از خونه و یک محله‌ای بهتون میگه اینجا آدم‌هایی زندگی میکنن که سر ندارن. نه هیولا و نه اشباح. آدم‌های واقعی و زنده با چهره‌هایی که درست روی سینه شونه. برای بیشتر از 2000 سال نویسنده‌ها، نقشه‌کش‌ها و حتی شکسپیر به وجودشون باور داشتن. روی نقشه‌ها کشیده شدن و توی دست نوشته‌های قرون وسطا هم با جوهر رنگی به تصویر کشیده شدن. اما اونها واقعاً چی بودن؟ خطای دید، موجودات ناشناخته و یا حتی شاید بازتابی از ترس و تخیلات انسان در مرز ناشناخته ها. تو این ویدیو با هم به سراغ یکی از مرموزترین موجودات تاریخ میریم. مردان بی سر. مردی در صفحه زرد رنگ از یک نسخه خطی قرون وسطایی به شکل خاصی ایستاده. قفسه سینه پهن و عضلانی داره و شونه‌هاش به شکل غیرعادی بالا هستن. اما چهرهش که چشم‌های مرده و بی احساس داره در روی قفسه سینه‌اش ظاهر شده، نه بر روی گردنش. اون یک بلمیای یا بلمیه، یکی از بسیار موجودات بی‌سری که گفته میشه در بخش‌های کشف نشده جهان زندگی میکنن. بیشتر از 2000 ساله که بلمی‌ها در صفحات تاریخ و نقشه‌ها سرگردان بودند و وطن اونها مثل یک سراب از آفریقا به هند و در نهایت به آمریکا منتقل شده. اما راز این موجودات فقط در وجود داشتن اونها نیست، بلکه در تداوم حضورشون در متون تاریخیه. جالب اینجاست که برخی از محققان معتقدند که اسم بلمی ممکن است کلمه بالامی در زبان بجا که زبان بخشی از مردم آفریقا بوده به معنی مردم بیابان گرفته شده باشه. منابع باستانی مثل استرابون حتی اونها رو به عنوان قبایل کوچ‌نشین واقعی در نوبیا توصیف میکنن و مرز بین افسانه و واقعیت رو کمرنگ‌تر میکنن. اولین اشاره ها به این موجودات توسط هرودوت، تاریخ‌نگار قرن 5 پیش از میلاد انجام شده. اون از موجوداتی به نام آکفالوی به معنای بی سران نام میبره که در لیبی ساکن هستند. رومیان هم این ایده رو گسترش دادن. جغرافی دانهایی مثل پومپونیوس ملا و پلینیوس بزرگ از بلمی ها نوشتن که چهره هاشون بر روی سینه‌شون قرار داشت و جایی در اتیوپی یا نوبیا در کنار موجودات خیالی دیگه‌ای مثل مردان سرسگی، الاغ‌های شاخدار و قبایلی با پاهای رو به عقب زندگی می‌کردند. تا قرون وسطا اونها به بخش از تخیل اروپایی تبدیل شده بودند. نقشه هرفورد ماپاموندی، نقشه جهانی که در سال 1300 میلادی تهیه شد، اونها رو در عمق آفریقا قرار داد. اما شیفتگی به مردان بی‌سر فقط در نقشه ها نبود. در نسخه های خطی بعدی مثل کتاب عجایب جهان تصاویر اونها با مرکب های رنگی کشیده شده بود. به شکل ها و در حالت های مختلف، قدرتمند و به طرز عجیبی بی‌سر. در یکی از معروفترین اونها به نام کتاب پرندگان نوشته هوگوی فویلوی، بلمی رو در بین موجودات شگفت‌انگیزش در کنار مردان سرسگی و غول‌های یکپا به طرز اغراق‌آمیزی تصویرگری کرده. در اون دوران این نقاشی‌ها صرفاً یک سرگرمی نبودند، بلکه تصویری از جهانی ناشناخته و ترسناک بودند و نژادهای هیولایی نماد شگفتی‌ها و وحشت‌های ناشناخته بودند. اما بعد اتفاق عجیبی رخ داد. با گسترش اکتشافات اروپایی، قلمروی ادعایی بلمی‌ها هم گسترده شد. آندره بیانکو، نقشه‌بردار ونیزی، در سال 1436 اونها را در هند ترسیم کرد. تا اوایل دهه 1500 اونها دیگه از اقیانوس عبور کرده بودند. پیری رئیس، دریاسالار عثمانی که نقشه اون در سال 1513
یکی از اولین نقشه‌های ترسیمی از قاره آمریکا محسوب میشه، مردی بی سر رو در نزدیکی برزیل مشخص کرد. این مرد بی سر نه تنها کشیده شده بلکه دربارش یادداشت‌هایی هم نوشته شده و جالب اینه که اون رو موجودی بی خطر توصیف کرده. انگار که واقعاً تصور می‌شده یکی از ساکنان معمولی این سرزمین تازه کشف شده است. این فقط یه شکوفایی عجیب و غریب نبود، بلکه باور واقعی کاشفان اون زمان رو نشون میداد که شگفتی‌هایی در اون سوی دریاها در انتظار بودن. یک قرن بعد در سال 1596 سر والتر رالی، کاوشگر انگلیسی، در حالی که در جستجوی الدورادو بود به این باور رسید که بلمی‌ها که امروز اوای پاناما نامیده میشن در آمریکای جنوبی پرسه میزنن. اون هرگز یکی از اونها رو ندید، اما ادعا کرد که تمام بومیانی که با اونها صحبت کرده بود تأکید داشتند که این موجودات واقعی هستند. حتی شکسپیر هم در نمایشنامه‌های اوتلو و طوفان به مردانی که سرشان در زیر شانه‌هایشان رشد میکنه هم اشاره میکنه. اما چرا این موجود ناممکن در طول تاریخ ماندگار شد؟ برخی از توضیحات جنبه واقع‌گرایانه تر دارن و به جای تخیل سراغ واقعیت‌های فرهنگی میرن. در صحرا جنگجویان اغلب پشت سپرهای بزرگ خودشون رو میپوشوندن و یا لباسهای بلندی داشتن که سرشون رو هم میپوشوند که اگر از دور به اونها نگاه میکردی ممکن بود به نظر برسه که سر ندارن. یا شاید قبایلی که صورتشون رو با نقاب یا پارچه میپوشوندن و باعث میشد که چشمهای مشاهدهگران خارجی از روی ناآشنایی چیزی کاملا متفاوت ببینن. حتی نشستن خمیده شامپانزه های پونوبو که شونه های برجسته و سری فرو رفته دارن به طرز عجیبی شبیه به همون تصاویر قرون وسطاییه. شاید افسانه ها بیشتر از اون که زاییده خیال باشن نتیجه نگاهی ناآشنا به دنیای ناآشنا بوده باشن. اما شاید هم پاسخ واقعی عمیق‌تر باشه. در ذهنهای باستانی جغرافیا شکل دهنده بشریت بود. هرچه بیشتر از دنیای شناخته شده دور می شدی، ساکنان اون عجیبتر به نظر می رسیدن. شاید بلمی ها فقط هیولا نبودند، بلکه نمادی از ناشناخته ها بودند، بازتابی از ترس ها و شگفتی هایی که درست در ورای مرزهای تمدن کمین کرده بودند. اما نتیجه گیری شما از این ویدیو نسبت به این موجودات عجیب چیه؟ در کامنت ها با من و دیگران به اشتراک بذارید. و در نهایت اگر به شگفتی های تاریخ و جهان پیرامونمون علاقه مندید، کانال دانشمک رو سابسکرایب کنید و به ویدیوهای مختلف کانال مثل ویدیوهای پیشنهادی که در تصویر میبینید سری بزنید. با آرزوی دانش روزافزون.